افزولچه اش اطلسی، تفلیچه اش یالتسی، تاکچه اش آهری، پیراهنش پرپری، درویش مثل انار، ککلچه هایش قطار. موسیقی را دانسته پا میماند آهسته، دست افشانده به هر سو میکند رقصی خوشرو. از رقص زیبای او، ناز و تمنای او، از چرخ گشتنی او، از تمنای دیجو به خانه نور بارد، شوق و سرور بارد. دو گنجشک در پایان، دو گنجشک در تار است. دو گنجشک و دو گنجشک میدانم جمعش 4 است. 4 گنجشک در پایان، 4 گنجشک در تار است. 4 گنجشک و 4 گنجشک 8 گنجشک تیار است. 6 گنجشک در پایان، 6 گنجشک در تار است. 6 گنجشک و 6 گنجشک، این گنجشک بسیار است. باره بگفتا یک به دو، چند از جمعی من به تو؟ دو فکر کرد و گفت 7، بیچاره یک از هوش رفت. 3 می شود یک جمع دو، ای دوی نادان حیف تو. در یک زمان در یک بشه شیر زندگی میکرد و وی که پیر شده بود دیگر شکاری خوب کردن نمیتوانست. از همین سبب بار روباه رو میبیند و به وی فرمان میداد که رفته برای من یکم تومه بیار و روباه خوب شیر ماهیت آن همین تمثیل در چی است؟ ماهیتش در آن است که یعنی یک ضرب مسئله داریم که کور بچه یک بار میافتد، ولی در اینجا همون خر یک بار فریب میخورد، ولی از سبب نادانی خود همون از سبب سادگی خود بار دوم هم به همون فریب روباه باز گول میخورد و باز از قفای وی روباه میرود و در نهایت خورده میشود. دنیای کتاب درگه نور، فرهنگ چراغ جاودانه. گر خانه بی کتاب باشد، تاریک بسد چراغ خانه. دنیای کتاب قله کو، زین قله رهی برآمدن نیست. دنیای کتاب بیشه سبز، زین بیشه رهی برآمدن نیست. دنیای کتاب گلشن بخت، خورشید بهار در زمستان. مهرش به مثال شیر مادر، هستی حیات و راحتی جان. بود نبود در یک زمان یک دختر به نام شیرین در یک مملکتی خیلی دور زندگی میکرد. فرهاد او را بار اول دیده به او عاشق شده بود و خسرو و فرهاد هر دو آن دختر را دوست می داشتند. خسرو بسیار حیله‌گر بود، فرهاد باشد پسری پاک و نیکدل بود. او وقتی که به شیرین عاشق شده بود، شیرین به پدرش آن را به هیچ کس پدرش آن را دادنی بود، اما او نمیخواست. یک روز گفت اگر کسی به من یک جویبار کند که من آب را بینم، من آن پسر را به شوهری میگیرم. خسرو که فرهادی بیچاره به کوهکنی سر کرد، چند شب و چند روز کوه را کندن گرفت. خسرو باشد که بسیار حیله‌گر بود، وی با بوریاها از حیله‌گری خود جویبار ساخت که از آن آب نمی رفت بلکه فقط روشنایی می داد. هر سحر چون آفتاب از همه پیشتر زی خواب، چشم گشاده سوی من می کندم چون این خطاب. روز شده است عزیز جان، خیز زی مکتبت نمان. با دل و شاد و از امید می کندم بره روان. مادری غمگساری من، راحت جسم و جان من. یک تک گنجش کک بوده است، پیشونیش قشقه بوده است، گوش چپش خوریده است. یک هفته برف بریده است، برفی بلند بریده است، یک قدیمن بریده است. گنجشکک گوش نمانده است، گوشنه و تشنه مانده است. بیچاره این سو رفته است، بیچاره آن سو رفته است. این سو رود دانه نیست، آن سو رود دانه نیست.
از گشنگی کرخت است، بال و پرش شخص شده است، لیکن حالی نمرده است. در نل خوابش برده است، خواب دیده است. در خواب آب و دان دیده است که تابستان است، عالم حضور جان است. یک دشتی از ارزند خواهی، ارزند خور. یک دشتی از شالی پر، برنج خواهی، برنج خور. یک باغ پوری انگور خواهی، انگور خور. در جستن آن نگار پرکنه و چنگ، گشتیم سراپای جهان با دل تنگ. چون رفت ز کار و پا از رفتار، این بس که به سر زدیم و آن بس که به سنگ. در کارگهی کوزگر رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. ناگاه یکی کوزه برآورد خروش، کو کوزگر و کوزه خر و کوزه فروش. ای ساربان آهستران، کارام جانم می رود. وان دل که با خود داشتم، با دل ستانم می رود. من مانده ام مهجور از او، بیچاره و رنجور از او. گویا که نیشه دور از او، تا بر زبانم می رود. با این همه بیدادی، با عهدی بی بنیادی، در سینه دارم یادی، تا بر فیغانم می رود. محمل بیدار ای ساربان، تندی مکن با کاروان. کز عشق آن سروی روان، گویا روانم می رود. در رفتن جان از بدن، گویند هر نوع سخن. من خود به چشم خویشتن دیدم که جانم می رود. سعدی فیغان از دست ما، لایق نبود ای بی وفا. تا قد نمی آرم جفا، کار از فیغانم می رود. گاه نالیده سخن گویم و گه بالیده، گاه از دیده کنم شکوه، گه از نادیده. در دل من همه حسرت زدگان می گریند، که نچیدند سری وقت گلی ناچیده. در جبینم زی غمی یار گره افتاده است، نسخه از گره زلفی به هم پیچیده. گنج عمرم همه یک باره به تاراج برفت، داد و بیداد از آن یک نگهی شوریده. چشمی هر کس اگر از روزی سیاه می ترسد، چشمی من از شفقی چشمی سیاه ترسیده. هیچ دزدی به جهان دزدی نمی کرد اگر، لذت یافته بود از نگهی دزدیده. بهار آمد زی عمرم باز یک سالی دیگر بگذشت، تمامی زندگی آهسته از پیشی نظر بگذشت. به مثل گوشت و ناخن اگرچه با وطن بودم، اگرچه نصف عمری بهترینم در سفر بگذشت. تو را 100 بار گفتم که غلامت من، همین کافی است. فدای یک کلامت یک سلامت من، همین کافی است. نوشتم پخش کردم مهر ماندم دست به گفتار، حیاتم را مماتم را به نامت من همین کافی است. تو دانی فعل و اطواری غلامان شور و عصیان است.
будто Урганда или Моргана. Но я люблю, когда во сне все из прозрачного тумана спускает фея стебель стана ко мне в полночной тишине. Под лютний рокот лавины она поет мне песни те, что в старых сложили паладины, и я вас и вижу исполины в могучей вашей красоте. Она за все, что есть святого, велит сражаться до конца, велит держать в руке суровой меч рыцаря к боям готовой и арфу звучную певца. В глуши, где я брожу часами, она мой вездесущий друг. Своими нежными руками луч солнца превращает в пламя и в голос превращает в звук. Она, укрывшись в речке горной, о чем-то шепчет мне тайком, и белый яис ей покорный со шпиля колокольни черной меня приветствует крылом. Моцарт и Сальери – это великие композиторы. Вот они между собой как бы соперники. Вот Моцарт хотел убить Сальери, чтобы он был единственным композитором, который имел много композиций. Наш президент, он самый умный в мире, он самый справедливый человек. А Таджикистан процветает с новой силой, наш мир поэтому счастливый. Земля гордится красотой, наш президент навек любимый, и не сравним никто с тобой. Одна девочка ушла из дома в лес, и она заблудилась. Потом она хотела найти дорогу домой, да и не нашла. Пришла в одно дом, и дверь была открыта там. И она вошла. В этом доме жили 3 медведя. Первый медведь был, его звали Михаил Иванович, он был отцом. Вторая медведь, она была медведица, и звали его Настасья Петровна. Третий медвежонок, звали его Мишут. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче, становился день, лесов таинственная сень. С печальным шумом обнажалась, ложился на полях туман, гусей крикливых караван.